دوستا قومای گل سلام یک چند روز پیش یک دونه کتاب را اکسیدنتال کسته همو توجه از مرا طرف از خود جلب کرد. چرا شما اگر کاور شد کن ما شما بخوام کاور نشودم اگر شما طرفی کاور شد کنین good to great امزو علا کسته نمبر 1 بیست سیلر دیگه باز ما کی امزو علا टाइटल्स के माया एनजी वाला की मतलब एडवर्टाइजमेंट की माया अमूमन क्वेश्चन दूर तक गुड ग्रेट मतलब कि गुड लुकिंग वाला के استباشه मतलब چر کې وګورئ ما موستلی سلوگان معلوم شه اما کوشش کوم از شعار دو و سلوگان که است دور تا کنم وجه ازی است که मतलब شعار که است مو صلاحیتی सोच کدو انسان را که است میگره وقتی که मतलब بز طور موقع मतलब एक टेम्पररी मतलब एक دبر एक مختصر وقت وری طور एक जज्बा میده که تو एगो کار کنی एगो چیز کنی लेकिन بعد از گذشت کم टाइम جذبه که است تمام پر برایست که است دیگه زو خاطر لیکن اگر تو एगो کس एगो طریقه یاد میده یا एगो چیز یاد میده که روی زو که است تو خود تو سوچ میتنی روی زو که است تو دنیا را یا خود خوره یا اطراف خوره قد یک نو چیم میگرنی قد یک نو وی تینکینگ تو یاد میدم بزوات تو خود تو راه خواست منی تو ضرورت نمیشه که تو رو گو موتیویت کنه تو رو گو کس کس راه خواست کنه تو خود تو بریم شی دیگه همزو خاطر کس برایز ما امپورتنت همای دیستینکشن را مونم که شعاری نواش مثلا گریت و گود و کس بیست و این چیز دا کس ما کس کوشش نم که دور تا کنم خاطر وقتی که मतलब टाइटल इस किताब रा बात बारिश में नशून तो हमारा मतलब इसमें चीज़ है ठीक है नंबर 1 बेस्ट सेलर كستا 1 مليون copies sold بس زوات كستا good to great بس من تو की वो चीज़ है कि नॉर्मली كستا سودا مش كم ده كله تعداد كستا مورا कि مردما كستا آسان فهمیدش نه तर गुड फीलिंग भी दा phrases كستا eye catching واشه मतलब advertisement type كستا چیزا كستا بدم زو خاطر ما چیز تتاكدم لكن وقتی که ما مثلا مو پیجاش ترن کدم منیزی كستا یک دنه گراف मतलब منیم شروع والا پیجاش كستا شما یک دنه گراف میگنی که मतलब good to great بس मतलब ده منیزی كستا شما تو کنین منیزی ملکایی است که direct company چیز लिखाई است که منیزی است direct comparison companies که است یعنی منی companies که است چیزا کده بس دویم گبی هم است که मतलब important چیز که मतलब ما نظریه مر چینج کرد درباره این کتاب او یه بود که मतलब این the best research است و best numbers است मतलब واقعی کمپانی ها که است دو تقسیم کده گفته خو کدام کمپانی ها گوده و کدام کمپانی ها که است great است و برایش که است ایتر چیزا که میره گراف میره मतलब full clear to defineونه که मतलब good چیز است great چیز است تو خیلی یک نوع یک طریقه thinking است جایی که मतलब صرف یک نعره باشه که اینی good اینی great که است د جایزو که است تو رو based on numbers میده based on examples میده و تو یک define منه خود چیز است بس تو که نینال مثلا ما که است کمینیج که است شمار که است نشو میدم که मतलब اینی great کمپانی ها که است मतलब تو نشو میده اینی یک گراف که मतलब این طرف تامه یریزه دیگه که است زوات که است دیگه کمپانی که मतलब دارک والا لاین که نشو داده یکش لایتر است معلوم نیست که امروز ما کس نشو میده ما کس فول نیست نشو یعنی که मतलब لایتر چیزیش که است شمار داره اون نشو میده که طرف تامه و یک که است که मतलब دارک کلر بس تو کو मतलब از شروع کی کمپانی آماده मतलब اینا بیست ازی میشه که मतलब تو اینوسترز होना چقدر ریترن میده تو मतलब شروع کی خود اول خود تمام کمپانی همشه پرایس اش که است در بنیاد دیلی که است تامشه بالمشه تامشه بالمشه خود मतलब کامن است लेकिन तो मतलब ना आस्ते आस्ते डिक्लाइन है लेकिन अजू बात करते ना मुसलसल कंसिस्टेंटली करते तुर बाल मर तो बात ओवरऑल ट्रेंड तो खनी ओवरऑल ट्रेंड तरफ था ओवरऑल ट्रेंड तरफ बाल است دقیق متى ما قلت منك برايسات طوال خموش مثلا نينج كست إذا برايس بال رفته بس تام هذا بال رفته بس تام هذا هو كمان مو چیزانا مو لانگ ترم رکسته تو اون که متى بال وقتی که متى بی دیفاین چطور نه که مگه یک کمپانی که مثلا مسلسل برای مثلا کست 10 سال یا 15 سال تو مسلسل انتر تو طرف بال کی رخ شسته اون نور کست نه گریت کمپانی هم که بزمزو خاطر मतलब मैं डिटेल शी मनी जी कस्ता ना मोर चर के नाम सब कंपैरिजन
مثلا مگه خو اینتل مثال در طور مثال کست یک دانه خوب کمپانی یک خوب تکنولوژی کمپانی است که مطلب همیشه مردم کست ریترن میده یا اوورال مارکت رو کست اینا که مطلب تو اون S&P 500 موجی کست گپش میزنه بزرگ کی کمپریزن نمگه تو مثلا اینتل کست اگر تو منی اینتل مثلا منی اوورال مارکت مثلا که تو اینوست کنی $1 است فرض مثال دو منی 15 سال تور چه قدر ریترن ده که تو منی اینتل مکد اینتل تور چند برابر از که زیادتر تور میده و یک گریت کمپانی کمپریزن قضیه منام که خو مقابل اینتل اینا متوی کمپانی کست چطور پرفارم کرد بس شروعات کی بس خاص طور پر نه انترستد منو تو کمپانی کی شروعات برای یک لانگ ترم تو نه گود کمپانی اف د گود مطلب کنسیستنتلی مطلب تو یک ریزه پوزیتیو تور کست میده ریترن میده لیکن نو کست ریترن لوس لیکن پوزیتیو مسلسل تور میده اونو کست گود کمپانی لیکن یک تور مسلسل خوب پرفارم ده مورا همیشه کست بدونار کست اینا گریت میگم خو بس چیز باعث میشه که مطلب یک کمپانی که است گود باشه بس چیزی که مثلا اون که است گریت باشه اینا که است تکنولوژی است اینجا نالج است اینجا که است منیزو منیجمنت است خب دیگه اینا که است منیزو لیست کردم یک چند چیزار که است بس مامور که است میخوایم قد شما که است منیزی که است شیر کنم دیگه اور که است منیزی در نظر از ما منیزی ویدیو که صرف شمار یک چیز مطلب که میخوایم که او شیر کنم خلاصه ما که یک دونه گراف دیگه که شمار نشون میدم که مطلب موقع که مطلب چیز یک کمپانی که او جور منه بس اینا که یک کمپانی که مطلب جور منه و های لیول 5 لیدرشپ است بس منی لیول 5 لیدرشپ که این میرم که مثلا که تورا اما خودی لیدرش کسته عموما کسته تر نشو میده که مطلب ای درباره از منی مطلب خود پرسنل هیومیلیتی داره خب لیکن در مقابل از او کسته پروفیشنلی ویل داره اینچ کسته داره تو گبی نالج رنج درو نمیزنن خب گبی سکیلز رو درو نمیزنن گبی تکنولوژی کسته درو اینچ کسته نمیزنن خب یک پرسنل ویل یک طرف که مطلب یک آدم قوت ارادیش مطلب چقدر مضبوطه که مطلب مگه اینی کار کسته ده چقدر منم اینی پرسنل ویل بسیار منیزی کسته امپورتنت و دیگه طرف هیومیلیتی کسته بسیار امپورتنت است که مطلب دجایزی که مثلا تو بگی ما کسته سیمبلی کامیابی استم بس کسته تو خود رنگی سلیبریتیز وری یا مثلا رنگی پرفارمرز وری خود کسته خالی شاین کنی ادورتایز کنی all the way تایم کسته باید هیومیلیشن کسته منیزی داشته باشی که مثلا کسته بگی یار ای کاری که ما منم فرم مثال کسته می کمپانی که ما ران منم ای درباره it's not about me گفته از نکسته ای درباره یک کمپانی است فرم مثال اگر تو یو پارتی لید منی ای درباره از منی ای درباره پارتی یک است یو ارگنایزیشن نی ای درباره از منی mind important name ये organization important है ये my important नहीं यानी मर्दुम important है my important नहीं यानी goal important है बस बरे जो तो goal achieve शना बरे जो चीज़ शना बाद तो full सख्त कि तो मतलब strong will के मनी यानी मतलब दो characteristic मनी एक type leadership एक organization के my was good to great कस्ता मोबरा यानी कि मसलन माँ कस्ता आलम की क्लिशे मालूम मश तमामी ज़्यादा मर्दुम खबर है लेकिन شما یقین که نکنه که اینا مثلا یک تیم برای 5 سال سرچ کردن کمپانی هر کس توخ کردن اینا کس دنزی نتیجه رسیدن امزو خاطر کس توخ مثلا ما شما کس دوباره نشو میدم که مطلب منیزی مگه توخ هایلی لیول 1 چی کس دو است که مگه هایلی کیپبل individuals مطلب د منی لیدرشپ شما خو مطلب contributing team members کس یا فرض مثال competent managers کس effective leaders کس لیول 5 executives کس executives اونایی که اونا کس میچلانه خب و دیگه یک چیز دیگه هم که مثلا ما کس کافی از منیزی کس خوش اومد که در نظر از ما برای ما کس امپورتنت چرا که ما خودم پرسنلی همیشه کس گفتم زیر میزنم که باید اینوست که ما مشه هیوی اینوستمنت کس منی هیومن کپیتال شونه یعنی هیومن مطلب از تمام سرمایه که زیاد اهم سرمایه کس انسانی سرمایه است در نظر از ما کس و ما بلی اینجی کس کافی استعداد هستم خلاصه فی الحال دمزی چیزا کس ما دمزی نتیجه رستم که هر کس کی
هیومن کپیتال داره اونا کسته کامیاب میشه در دور از مو خاص طور پر کسته لیکن یعنی از کتاب کسته یک چیزی دیگر هم کسته مگه دیستینکشن مگه لازمی نیست که مطلب تو کی وقتی چې زمانی خالی انسان منیزو کسته باشه بلکه تو باید صحیح انسان آرکسته اگر تو صحیح انسان آرکسته تو پیدا کردین هیومن کپیتال رم کسته تو باید دیستینگویش کنی که صحیح انسان باشه و او انسان آرکسته در صحیح جگه باشه مثلا اگر یک پوزیشن یک سیت سکیلز ریکوایرد داره مطلب کسته یک سیت نالج و اکسپیرینس ریکوایرد داره یا مطلب یک سیت کرکتر کسته در کار دارن اینا اگر تو مطلب دمنی ونمزو پوزیشن که آدم منی زینا کی فیت ماشه تو منی زو فیت منی دمزو جگهش کسته بزون مو کارت است تو کسته پیش مونمزو خاطر هیومن کپیتال صحیح آدم پیدا کدو بسیار امپورتنت هر کس که مطلب هر تیم که مطلب صحیح آدم برابر میشه که اونها بزرگ در صحیح پوزیشن ها برایش میده یا مطلب صحیح ریسپانسیبیلیتیز کسته تاول چونه اونا کسته واقعی کسته پیش مور اگر چی تیم از نا کسته ریزه باشه دیگه ای کسته یک دیستینکشن دیگه کسته کلو مطلب در نظر از ما امپورتنت مات که مطلب چیز است و از او کدام امپورتنت ये است که مگه حتی که टेक्नोलॉजी कंपनियां هم اونا کسته الان کی مین کور بیزنس از نا کسته टेक्नोलॉजी است لیکن مگه کامیابی از مو کسته منیزی نه که مطلب مو टेक्नोलॉजी یوز منی بلکه کامیابی از مو منیزی آدمای از مو است که اونا کسته टेक्नोलॉजी هر کسته اونا کسته پرودوس منه دیگه مونجا هم کسته مگه نه د امپورتنت گپ که اونا مطلب کامیاب مونه او کسته هیومن کپیتال از ناسته و صحیح آدم کسته صحیح هیومن کپیتال کسته اینی چیزا کسته در نظر من کافی امپورتنت بود لیکن من نمیخواستم مطلب د باره زی چیزا کسته گپ دیم چر که ما د باره زی کسته اگر انشالله د فیوچر مطلب تایم ملاو شد ما کسته زیادتر د باره زو کسته گپ دیم این روز که ما میخواستم ویدیو کنم لیکن ما از خاطر زو گفتم که چرا ما مطلب کتاب را سلیکت کردم و امروز چرا از منیزی کسته یک تاپیک دیگر که ما میخوایم قدش شما شیر کنیم امروز که ما میخوایم شیر کنم او کسته یک چیزی دیگه است او کسته در نامی استاکدیل پارادوکس است خب استاکدیل کسته یک دنه افسر امریکایی بوده دورانی که امریکا قد ویتنام کی منگدیخ کی جنگ وکړه دیگه استاکدیل کسته یک 3 ستار نیوی افسر بوده دمنه فوج امریکا کسته که اونار ویتنامیا قد یک بلوک فوجیایی که زیر دیست کماند ازی که بوده اونار کسته اینا کسته گرفتارن وقتی که اینا گرفتار نه بزنار کسته منی هر کدام از نار کسته منی ریزه 5 فیت انتر ریزه حساب کنو که چا یا مطلب چیزا کسته که ولی سرشی قد چوبن اپ کسته پوت مگدن اینار منی زونا کسته هزار کدام شونار جدا میشته این مطلب فول منی ریزه تنگ جایا اور که د انگلیزی مگه سالیتری یعنی گرد بر آدم نمیره مقصد از نایی بود که اینارو قز تانا قز دیر بیل تا که اونا کسته قوت ارادی از نار کسته میده کنه دیگه مقصد دیگه باز نکسته اینی بود باز اونار خاطر زو چیزا باز دیگه باقی اونار کسته تورچر هم کمون معلوم داره که تو مطلب پریزن وار کی بودی خوی قرار داره و دویم از او کدام امپورتنت بود که اینا معلوم نبود که اینا کی ریلیز میشن یا کی ریلیز نمیشن مطلب فیوچر نه چی کار میشه هیچ چیز نکسته تا معلوم داره بس خود امزی استاک دیل رکسته مگه تقریبا 20 دفعه کسته تارچر شده د منیزو کسته که امزو خاطر کسته یک طرف دیس چی یک طرف پایش کسته تقریبا شل میشه منیزو دیگه مطلب اینی قصه زور کسته استوریا زور کسته مون اینی 8 سال را یه آدم کسته د منیزو جیلا کسته مون اکثرا کسته نا سالیتری بودن فوجار کسته جکی نمیشته اینا کسته تانا کدام د منی سیل شي دیگه بریز نا کسته دیگه ای وقتی که داونجی مور منیزو جیلا کومونه بریزی که مو دوستایش کسته یا فوجایی که زیر دیست چسته د منی کماند چر کنار کدام یه ناری جکی اجازت نبوده تانا بزی اجازت نبوده قدک دیگه کسته کس گب دیگه دیگه بریز نه که اونا مو سینیتیش نگاه کنه مطلب مو د ازرگی که مو برای سینیتی لفظ چیز بگه مطلب که مو عقل شیر شعور شیر منه نگاه کنه مطلب دیونه نشنه به هر حال کسته مایند خلوز نکنه دیگه زین خز دیست نده چر که تو اگر تانا بود قد کس گبید نزدید معلوم نبود سرنوشت تو چیکار میشه کی لمشی کی نمشی معلوم داره دیگه استیستی تو کسته مایند خلوص منی بدمزو خاطر بریزی که سنیتی از نار نگاه کنه چر که نار گبزدو اجازت نبود دی کسته زیر ټیپ کدو کسته این مطابق گو چیز را که تو قدست منانا کورد
ورد جور کردد که برای از اینکه قد دیگه کسی اینا گپ ده کمیونیکیت کنه زیری تپ تپ کدو کسته مثلا یک دفعه که تو یک منی مثلا ای است اول نه لیتر مثلا دو دو که من دو تیپ منی مثلا بریک منی مثلا بی دو نه لیتر فر مثال برای سی کسته سی نه لیتر کسته مثلا سی از دقول بریک منی خلاصه کسته این مثلا در صورتی تیپ کسته اینا چیزا جور کردن در کود جور کردن برای اینکه قد دیگه خنا کسته کمیونیکیت کنه دیگه خلاصه اینی قرار نه دونج کدت بس ای آدمی که مطلب برای زی ریسرچ نچر که مطلب بعد از 8 سال که مطلب از جیل ریلیز میشن از پریزنر وار ریلیز میشه واپس که ما بزی کست فلسفی میخوانه نه کست اونجا ریسرچ میکنه بس مطلب خلاصه کولیگ ازی کست در حساب مشته اونجا بوده و یک قد خاطی خاردوش کست یک دنه کتاب لکه که بیاد ما کست نام کتابش بگم که شما اگر اونایی که اینترستید است اونها کست بخوانه نام کتابش است Love and War کست دیگه منی زو کست چیکار کردن که یک چپتر خود از این مرتکل کردن که درباره اکسپریانس خود درباره قید دوران قید کی تیر کرده بس یک چپتر دیگه کست خاطو یعنی آلترناتیو یک چپتر فرنسال چپتر اون خود زی لکانه چپتر 2 خاطوش لکانه چپتر 3 خود زی لکانه چپتر 4 باز خاطوش لکانه یعنی مطلب چیز است که مطلب نه فرض کنم اگر کتابش چپتر داشته باشه که برای هر سال جیلش ما خبر نیم چرکی لیکن این طرح میشه که مثلا یک چپتر کست یه لکاینه که مطلب اول سالش طور تیر کردن بس خاطیش لکانه که در خانه چرک انتظار شده بوده ویت بوده خبر نبوده سرنوشت کرده ولی زود چیز حالات تیر شده دیگه نام خاطر آلترناتیو کستن در چپتر لکاینه ما دوباره نامش ریپیت نمونه کتاب است لو اند وار کستن خب مقصد ازی قصه زی مدواره زی پارادوکس اصل کب میزدی که دنام ازی فوجی افسر کسته بوده دنام استراکتیل کسته خب پارادوکس اینج کسته چیز است بازی نام که مطلب وقتی که مو قصه زیر کسته شنیدی بازی گودن استودنت ازی بوده که مطلب پی اچ دی می آدم که درو ریسرچ نه خود ازی مطلب اکادمیشن بوده دیگه خود ازی بازی استودنت که پی اچ دی میکردن گفتم ما کسته در بریم زی آدم کسته بریم زی اکسترادیل کسته ریسرچ بازی نه کسته اوره گو بعد از چشت نان کده ده بازی نه کسته مو قصه خور کسته اینا مو کده بس منی قصه کسته بازی مطلب بعد از نان که نام تر واقم کده بازی کسته از استراکتیل کسته پرسان من مگه خودتو که منی جیل رفتی و تو تارچر هم کده شما منی سالیتری قیدم کسته اشتام شده منی قید تنهایی کسته ده هم اشتام شدن دیگه تو مطلب چطور سنیتیخ نگاه کردی مطلب تو چطور سروایو کردی چیزر تو شرک خبر نبود که 8 سال بعد ما اعلام شد هیچ خبر نبود که ما اعلام شدم یا نام کسته دیگه بازی کسته این مگه که ما the end story یعنی آخری قصه رایی که مطلب ما آخری اعلام شدم و آزاد شدم و واپس در طرف زندگی خودم برم ما هیچ وقت دبلی زو کسته فیت خور لوز نکردم یعنی ایمان خور ما کسته بلی لوز نکردم همیشه من دیل ما بود که ما کسته at the end ما کسته اعلام شدم آزاد میشم بچه‌ام شدم خاطر ما کسته خود خور نگاه میکردم زین خور مطلب نگاه کردم کوشش کرد که دیونه نشنه اونایی که زیر اندر کماند بودن نگاه کردن صحت خود نگاه کردن به هر حال اینا مطلب کوشش هم کردن که سروایو کنه تاکه مطلب چیزا کنه برای لایف بعد از پریزنت کسته خودون خور کسته نگاه کنه دیگه بس این میگم تا که ما واقع میکردم بس گفتم که خو اونایی که اونایی که مطلب سروایو نکردن اونایی که از بین رفتن در زی غولیا که مثلا دیونه شدن یا که مثلا فوت کردن او چرنگا مطلب فوجی بود که اونایی که مطلب سروایو نتونست دور امی قید دورانی قید کسا مگه او آدم بود که اونا پر امید بود بس مطلب تو اینیر کسته پارادوکس میگه این از یک طرف استراکتیل مگه ما کسته هیچ وقت فیت خلوص نکردم یعنی ایمان خلوص نکردم که در اند ما کسته آزاد میشم تو یک تایپ امید دیگه بس او میگه نه او آدمایی که پر امید بود اونا کسته از تمام زود از بین رفت اینا کسته سروایو نکرد اونا کسته چیزا بس او کسته قصهش مگه پر امید آدمایی بود که میگفت مود از کریسمس آزاد میشی بس کریسمس میمات یک کریسمس تیر شد بدون گفت خود تا دیگه کریسمس مو آزاد میشی بس گفت تو دیگه کریسمس مات بدون کسته دیلش میدان گفت خود از کریسمس مو آزاد نشدید دیگه کریسمس که آزاد نشدید اما امید کم میشه سیم نه چهارم نه کریسمس پشت کریسمس که ما بز است یا نه امید خود کست لوزون مو یا گفت مو کست دزی تانکس گیوینگ یا دیگه تانکس گیوینگ مو میشه یا مثلا ایستر دیگه ایستر مطلب چوتی هست که مطلب امریکایی داره دیگه شما خبر هستن
دیگه موقع وقتی که تو امید منی و برای امید کسی که تو تر تایم منی که مثلا ما دنزی چیز بازو کسی استی تو فیت خلوز نی دیگه بازو استقدال دا اینجا موقع این امپورتنت که مثلا تو از او علا امید نداشته باشی که مثلا ما در اینی تیم را اینی کار کسته منم بلکه امید است تو کسته انزیار بلکه تو کسته بروتل ریالیتی که تو در فیس منی تو باید ام حالات ام سیچویشن خو هر چقدر که سخت است دیگه اور کسته تو باول اور قبول کنی از بعد کسته تو بگی ما باوجود امزی سخت حالات باوجود امزی چیز که مثلا مرد رو امیدید معلوم نشه که ما نیز برو بدنشم اگر تو بعضم که تو میگی ما کسته باوجود امزی سخت حالات که در گو راه گو روشنی در عمر ملامشم ما این سروایو کنم ما از اند ازی کسته ما کامیاب برو بدنشم اونوش کسته تو رو مجبور نکه تو سروایو کنی که مثلا تو هر چقدر سخت حالات میشه تو سخت حالات کسته دمونی زو کسته چیکار نکی تو سروایو یعنی کسته او استقلال میگه یعنی مطلب سیچویشن خود از دیگه مطلب اونا خبره نبود که تو آزاد موشیم یا نموشی تو دمونی سالیتری پریزنت کسته مونی بستور کسته مسلسل تارچر میشی تو دیگه د دست دشمن است معلوم داره دیگه any time any thing مطلب can happen گفتنگ دیگه کسته اینی وقت دیگه تو میتونه اونا بکشه اینی وقت کسته تو میتونه ایج تو آزاد نکنه میتونه نامسته کس باریست خبرت نشنه که تو در کجا قیدیش ده در کجا نشده دیگه تمام اینزی چیزا کسته باوجود از او کسته و مطمئن اگر تو فیت خلوز نکدی دیگه تو خود رو تیارش دی برای اینکه وقتی که تو ایگو نگورنگا که تو آزاد چونی از او بعد کسته تو برای زو لایف کسته پوستی پریزن والا کسته لایف تو سروایو کنی مطلب اونور کسته end of story خلاصه کسته اونور ایمان که تو داشتی باز اونور تایپ کسته تو میل که تو سروایو کنی لیکن اگر تو امید کردی و امید خور کسته امید است تو کسته مطابق موجوده حالات نبود مطابق موجوده سیچویشن خو نبود دیگه مثلا تو میگی ما اصلا دنزی کریسمس بلا دنزی کریسمس کسته ما آزاد میشم یا فرمسال دنزی ایستر کسته میشم اونو تایپ کسته اونو کسته برای آدم چیزام شد دیگه ما هم خاطر مقصد زی ویدیو کسته این بود که مثلا ما تو را استقلال والا چیزر کسته ما بگم خب این کسته تعلق از د گود تو گریت کسته من یزی چیز داره گود تو د گریت من یزی داره که مثلا بعض اوقات مگه قد بزنس ها کسته من کاربارام کسته انویتر سیچویشن که قد استقلال عادت قد زی فوجی افسر عادت بعض اوقات کسته قد کمپانی ها کسته هم میشه بازو کسته که مثالی بعض کمپانی ها میده که مثلا بعض کمپانی ها کسته مجبور میشه که همو کور بیزنس شکسته همو چیز که مطلب کور بیزنس شکسته دیگه مثلا اینا کسته یک پیپر کمپانی کسته ندارم مثلا مثالش میدم مطلب تا مثالا کولو مطلب ما نمیخوایم ویدیو کسته دور دراز شونه مثلا مگه یک پیپر کمپانی که مطلب در یک استیج کسته مطلب اینا یک امو لویر کمپانی که بوده مطلب سی اوش که جور نه وقتی که مطلب بزنس که انالایز منن تو اون که مطلب بزنس از زیاد گروت نداره تقریبا مطلب خوب کمپانی خوب پروداکت مطلب جور نه لیکن تو خاص مطلب منی گروت نده بس نه که انالایز منم گمی کور بزنس از مور اگر مور چینج نکنی مو کسته صحیح پرفارم نمیکنه دیگه اونم کور بزنس خو که مثلا مو میلز که مطلب نه پیپر جور نه تمام میلای خور کسته سودانه دیگه مزه خاطر دیگه مارکت کسته نار مگه اینا کسته فول دیو نشده دیگه مزه خاطر استاک از نه کسته دیپریشیت میشه ویلوش کسته تام پرچر کیس اونایی که انویست مونه دیگه اون ترس مخرم گفتم پیسه از مور اینا کسته درو غلط فیصله نه مطلب اخبارات کسته ام تر کسته دوباره از نام گفت خو اینا کور بزنس خود درو کسته سودانه لیکن ناچ کار نه که مطلب انویست منی کامپیتیترز خو منه از نه کسته تکنولوژی از نه ریکوایر نه یا بزنس نه ریکوایر نه یا چیزی ریکوایر نه و گو اینا کسته گرو کدو شروع نه پرفارم کدو شروع نه وامی تر که مو نتیجه چیزر میده که مطلب مگی از مطلب تو منی 10 سال تا 15 سال مسلسل تو گروت کده موری باز تو کسته مطلب تو میتونی منی گریت چیزا وری مزه اون توخ منی انزو مشه بزمو تر کسته اینا دیگه مثالارم کسته د منیش میده که فر مثال کسته گو کمپانی دیگه کسته مجبور میشه که 100% استوراج که بودم نار کسته تمام کسته سودا کنه دیگه یک فر مثال کسته گو کمپانی دیگه کسته رنگی جیلیت وری کسته دیگه اونا کسته هم ممزی علی سیچویشن سخت دیسیژن مایک مطلب تو کسته تو خنی مطلب تو که یک کور بزنس تسته یا فر مثال تمام چیزای تسته نه بسیار سخت دیسیژن تو میتونی بگی دمزو کسته تو میتونی دولی زیرو بوری دیگه لیکن مجبوری تو از خاطر ذکر که مطلب یک سیچویشن که
تو مگر اگر ماینر سودا کردم شاید مو که توتالی از بین که بوری دیگه یه بالکل رنگی امزو یاره که چرک فیوچر تو انسرتین میشه رنگی امزو سیچویشنی استاک دیل وری که که دمانی چیزا که بود دمانی ازو پریزنت که استم شد تو خنا مطلب اکسپت منم یار تو خنی کور بیزنس مو که که فرم مثال که پیپر جور کدو است که یعنی کارخانه از موست دیگه خو کارخانه پیپر جور نه که مطلب کمپانی اگزیست نه دیگه اگر تو کارخانه رو پرش که سودا کنی از ختم دیگه کمپانی خی اگزیستد نمونه دو ولد کسته لیکن باوجود از تو خو یار که نه درو مو گروت نمونی رای گروت مونیه تو امور که دبلش چیزا میگری دیگه مطلب اینی است که تو امو حالات خورا اکسپت نه لیکن ایتا نمشي مطلب تو كستا ديسباحي جم كدي بس بوري بس بريزو كستا ونا كستا مقدر تو امید داشتی که مطلب تو تاخیر میتونی منی سروایو کنی بس اونونج کستا اونو کستا نشانی یمزو استاک دیل پرادکس مگه که مطلب از یک طرف ناامیدی والا سیچویشن تو درو چزنی لیکن از یک طرف تو کستا at the end of the story دریا بس بريزو کستا تو مهنت قدم موری تاخیر که مطلب تو make it at the end کستا خلاصه ما می چیزر کسته مطلب کم دو چیزی کسته منیز ما خوش آمد ما کسته دوباره سمرایز نم چرا که مطلب منیزی ما از یک جای دیگر جای کسته توپ کردم چرا که اصلا ما میخواستم استاک دیل پرادکس بگم لیکن ما میخواستم بگم که چرا مطلب ما سلیکتر می خالی زیلینی که مطلب خالی انزو د یگو چیز باشه که تو رو وقفی مومنتریلی مطلب برای یک مختصر وقت تو رو جذبه بده که خو ما اینی کارمون بس چند روز بعد که زیاد تو باره نه بریزی که تو لازمی است که یک نو وی تینکینگ باشه نو وی تینکینگ اون است که مثلا بعض اوقات که تو میتونی یک کار که تو منی تو بسیار خوب منیش باشی خب اونو مقصد اینجا که گود است دیگه اکثر کمپانی اکثر بیزنس ها است که هر کاری که اونا خوبه کامیاب رهیه چلیداری هستن روز شاوش روز میشن مردم اونا از سکسسفول تو اونا خودون نکسته خود خوره از سکسسفول تو اونا لیکن اونا درو گرو نمونه مطمئن یک رنگا چلیداری یک رنگا کسته چلیداری اینا کسته گوده دیگه وقتی که تو میخوای گوده تو میخوای تو از منیزی گوده تو میخوای دمونه گریت بوری باید کسته تو باید کسته کور چیزار کسته تو بنیزو کسته چینج کنی اما موجوده فیکس خور موجوده بروتال فیکس خور که مطلب تو را از مسلسل دمونه یک پوزیشن که اشته تو اونور کسته باید چند بینچ کنی اونور تو باید اکسپت کنی بس تو که برای یک نو راه که میخوای انتخاب که میخوای بریزو کنی یک خود همانیزو توتال چینجز که میخوای بریز کنی بریزو زحمت میخوای کار میخوای کوشش میخوای دیگه بس دیگه و بریزو کسته تو تیار هستی اگر تو تیار هستی بس تو میتونی چانسز هست که تو بوری از گود کسته خود خوره طرفی گریت بوری لیکن اگر صرف پر امید باشی که یار ما کسته منیزی اگر ما اینی چیز خواندم در اینجا میرسم یا فرض مثال اینی تکنولوژی رو دارم که این ترمشم این سرمایه کاری کردم این ترمشم اونجا ولی اپتیمیزم که است زیادتر سروایو نمون تو که است باید گبا گرچه ما درو ریپیت نم که فکسی گرد بر تو که است سیچویشن تو که گرد بر تو است چای کار چیز است چای کو اسکیلز تو است یا فرض مثال که است او سرمایه تو است یا فرض مثال که است سیچویشن تو آرنگا که است اگر تو خوب صحیح انالایز کردی و قبول کردی که چیز کمزوریایت است چیز استرنگت است در مطابق از او که است تو یک نو چیزی که رفتی اونوش که است و ناامید نبودی در اند که است که ما مطلب و برای او که است زحمت و کوشش مونی طرف از او که است باز تو که است اونو تو دیفاین دیگه این که است دوباره ریپیت نم که بسیار امپورتنت چرا که بعض اوقات مود منی زی تریپ موری مطلب دماغ از مکسته بریز مکسته انتر یک تریپ جورنه بعض اوقات مگیار فر مثال اگر ما اینی تکنولوژی می داشتم اکسیست ما اینی سامان می داشتم اینی ماشین می داشتم اینی پروداکت می داشتم اینی دیگری می داشتم اینی سیت اسکیلز می داشتم اینی انجینیر سم دیگه اونا کسته امپورتنت هسته و چیزا کسته اسکیل ضرورت داره تو تکنولوژی ضرورت داره سرمایه ضرورت داره تمام از چیزا کسته امپورتنت هسته لیکن اینا تمامیش کسته چیزا نیه مطلب نامزی کسته چیز بگی که مثلا که تو کنفرم کنه مطلب کنفرم ویز اینه که مطلب تو واقعی کسته منیز کامیاب شه اینی چیزا کسته بسیار امپورتنت ہے که مطلب او چیز که تو کامیاب مونه او مایند سیت انسان است او دماغ انسان است او وی اف تینکینگ است وی اف تو خودش است اکسپتنسی حقیقتای انسان است که مطلب اکسپتنسی
سیچویشن انسان است و هیومیلیتی بسیار امپورتنت منیزی که مثلا کسته که هر چیز را آدم کسته قد از خود خو تعلقش نده. مثلا اگر یگو کار که تو میخوای کنی بگی یار اگر می کس ناکام شد بس من ناکام فرم سال اگر می کامیاب شد بس من کامیاب هستم. بلکه مطلب اگر تو ببری تعلق شی کسته قد گول کنی فرم سال کرد ما باز گپ خورپیت نو لیکن امپورتنت در نظر ما کی کرد تو گو ارگنایزیشن لید نوگی it's all about the organization. اگر تو ریسرچ نمیگی خوی دواره ساینس است it's all about science is بریز منیه خب مطلب اگر فرم سالی اکسپریمنت من ناکام شد یا مثلا یه چیزی ناکام شد یا دیگه تو میگی ما ساینس رو گو نو چیز دادم گو نو کار کردن دجایزی که تو خود خور بریز خود کسته و بگری فیت کن چرا بریز خود کردی بس تو دیگه اگر کمزور نه دیگه مطلب تو چرا که تو مطلب ارادی تو میدانه چرا که مثلا تو میگی یار اگر ناکام شد بس ما ناکام میشم دیگه اگر تو بردی دوباره ارگنایزیشن بردی دوباره چیزا بردی خود خور کسته خود پس کردی بس تو کسته میتونی کسته چیزار کسته صحیح دیسیژن بگیری صحیح فیصله کنی ترس نخری چرا که انسان دوباره خود که دیسیژن بگیره بسیار سخت برش مونه لیکن اگر تو دوباره ارگنایزیشن دیساید نی دوباره ساینس دیساید نی دوباره گو پرودکت دیساید نی دوباره گو چیز دیگه تو دیساید نی برش تو کسته کٹ کٹ دیسیژن گرفتو کسته ایزی است. معلوم نیه که مثلا ما پیغام کردم منیزی رساندم یا نرساندم چرا که مثلا منیزی تاپیک کسته کلو منیزی کسته بود لیکن امید دارم که مطلب وقتم کسته ضایع نشده باشه که مطلب من این گنته کی ویدیو رو شما گوش نه. تشکر.